سلام دوستان عزیز، خدا کنه خوب باشید. امروز در رابطه به روش‌های مهم و مؤثر زبان فرانسوی با شما میخوام چند نکته را شریک بسازم. اگر شما در فرانسه زندگی میکنید یا سفر میخواید بکنید، این چند نکته را برای یادگیری سریع زبان فرانسوی باید رعایت بکنید و زبان را زودتر از همه یاد بگیرید. اول، یادگیری روزانه هست. روزانه به این معنی هست که شما هر روزه باید تمرین داشته باشید. اگر وقت کم دارید، حتی 20 دقیقه وقت دارید، باید فرانسوی تمرین بکنید. این تمرینتون منظم باشه، همه روزه باشه. شما ساعت‌های طولانی را پشت درس خواندن نشینید که نامنظم باشه. وقت کم بگذارید، منظم و دوامدار. دوم، زیاد گوش بکنید. ویدیوها، پادکست‌ها و گفتگوهای ساده را گوش بکنید، فرانسوی البته. اول ببینید که معنیش بفهمید، بعد ترجمه بکنید. گوش کردن برای شما در قسمت صحبت کردن خیلی موثر است. وقتی گوش میکنید، حافظه‌تون جذب میکنه یک چیز موارد. اون که جذب کرد، میتونید شما زودتر از او استفاده بکنید. سوم، از صحبت هیچ وقت نترسید. از اشتباه نترسید، از صحبت نترسید، صحبت بکنید. اشتباه کردن جزئی از یادگیریتان است. تا اشتباه نکنین یاد نمیگیرین، چون این زبان مادر شما نیست. باید صحبت بکنین. اگر اشتباه بود صحبت بکنین. وقتی که نترسیدین، صحبت کردین، اشتباه کردین، دوباره او را اصلاح میکنین اشتباهتان. کوشش کنین که صحبت بکنین و از اشتباهتان هم نترسین. چهارم، لغت‌هایی که زیادتر استفاده میشه در زندگی روزمره، در خرید کردن، در کار، در اداره ها و پرسیدن آدرس و همه موارد دیگه استفاده میشه، اونا رو زیادتر یاد بکنین و زودتر همون لغاتی که از او استفاده خوبتر و روزانه برایتان کاربرد داره او را استفاده بکنین و او را زیادتر یاد بکنید. پنجم، جمله یاد بگیرید، نه لغت. لغت اگر یاد بگیرین، شاید گاهی اوقات استفاده کرده نتونید. وقتی جمله یاد میگیرید، لغت هم زمان یاد میشه با جمله. جمله که یاد گرفتین، لغات حتما یادتان میمونه و هیچ یادتان نمیره. این کار باعث میشه که سریعتر صحبت بگین اگر جمله یاد بگیرین. ششم، ویدیوها رو با زیرنویس فرانسوی ببینید. یک بار ویدیو رو با زیرنویس ببینید و بار دوم بدون زیرنویس. این دایش میتونه که شنیدن، فهمیدن شما را خیلی قوی بکنه و زودتر شما یک موضوع را بفهمین، یک جمله را بفهمین، یک لغت را بفهمین. این براتون خیلی موثر تمام میشه. هفتم، فرانسوی را در زندگی واقعیتون تمرین کنید. وقتی زندگی واقعی میگیم، زندگی واقعی همان است که روزانه شما از او استفاده میکنید. روزانه سر و کارتان با بعضی موارد هست در خرید کردن. اینا زندگی واقعی شماست که شما از او روزانه استفاده میکنید. مثلا در مغازه ها، اداره یا در خیابان، یک جمله کوتاه اگر هست یاد بگیرید، تمرین بکنید. هر صحبت کوچک باشه، یک قدم شما را پیش میبره. وقتی زندگی روزمره چیزا براتون مهم است، اونا را یاد بکنید و تمرین بکنید، از او استفاده بکنید. هشتم، نوشتن کوتاه روزانه. هر روز چند جمله کوتاه بنویسید. این جملات خیلی برایتان مفید است. وقتی جمله می نویسین به یادتان میمونه. جمله می نویسین، هم نوشته میکنین، هم میخونین، در یادتان میمونه. مثلا امروز چی کار کردی، کجا رفتی، با چی مشکل روبرو شدی. اینا را جملات چه بنویسین، بعدا تمرین بکنید. این جزئی از موفقیت شماست. نهم، مرور را فراموش نکنید. مرور به این معنی که اگر شما منظم تمرین کنید، همیشه تمرین بکنید، اگر کم تمرین بکنید، مرور بکنید، اینا میتونه در حافظه دراز مدت شما ثبت شوه و هرگز یادتان نمیره. مثلا لغات ها و درس های قبلی را مرتبا مرور کنید که فراموش نشه و ذهن نشین شوه برای شما. در آخر براتون میگم صبر انگیزه داشته باشید. یادگیری زمان میخواه، نه عجله. زمان زیاد کار داره، تمرین کار داره، منظم باشی در تمرین ها، ایره یاد میگیری. اگر عجله کردی، عجله یاد نمیگیرین. وقتی که میخواین موفق باشین، زودتر و خوبتر یاد بگیرین، پایدار یاد بگیرین، بنیادی یاد بگیرین، زمان برش بیتین، نه عجله. چون زمان میخواه. اگر این ویدیو خوشتان اومد، به دوستایتان شریک بکنین تا از این روش ها استفاده بکنه و لایک و کامنت و شیر، سابسکرایب یادتان نره.